دوستان وقت گل سلام. من از ویدیو میخوایم بسیار یک اهم موضوع را قد شما دیسکس کنم و یک راهکارم پیش کنم. لیکن پیش از او میخوایم یک مقدمه برای زو کسته پیش کنم. دیگر روز ما سوشل میدیا را کی وازمنم دیگه خلاصه از طرف قوما دیگو نیگو موضوعی ترسته که انسان را خونجگر منه. موضوعی که در زی روز امر کلو خونجگر نه موضوعی مهاجرت است. شما خبر استین در زی روز منی پاکستان مهاجره را کسته میگره بال کده موبره دیگالی دوستا کسته شاید از مختلف انگل سوچ منا باز کسته در زبانی اردو کسته مور منچله نوجوان کسته موگی اونا کسته یاوتر نوجوانایی که خودگه دنیایش مطلب کسته بسیار ریزه است. ما اونار مطلب ازیلی از تنقید نمونم که بگم یار شما کسته کاری بتنن. خلاصه ای ترسته که اگر تو دنیای تو ده حد مریبات و بیروری باشه خامخا تو نمیتونی گفته انگلیزا کسته بیگ پیکچر را کسته بینگرنی یا مظلومیتی واقعی یک قوم را کسته تو محسوس کنی یا خاص طور پر مهاجرای آزره را که اونا کسته در پاکستان پناه آوردن. دیگالی ما برایزی که مطلب ما چیز محسوس نمیم ما خاطر میخواستم در عنوان مقدمه اور کسته شما رو بگم. حالی دیگه ما از من ذاتی زندگی از خود خو مطلب ما کسته شما یک دو قصهش کسته مگم تا که مطلب درد از مهاجرات چیزا کن. لیکن اصلی موضوع نیه مهاجرت رو که ما بگم. همزو خاطر ما شما رو میخوایم حوصله کنی استوریا رو که گوش کردین آخری از او راهکاری که ما دارم میگم او کسته اصل موضوع از ویدیو او است و بسیار اهم است. لیکن پیش از او که ما راهکار بگم ما میخوایم بگم که پیش مقدمه کسته در نظر از من لازمی است تا که هم دوستایی که منی کویتا است بعض اوقات منی سوشل میدیا هم هستن دو تر کلونی مطلب شاید یک چند نفر هستن لیکن در نظر از من اونام شاید محسوس کنن که یاره این مردمی که شما درو گپش میزنین صحیح است. مطلب شاید گودنه یک چند دختری نوجوان است که خب منی هر قوم است در منی هر علاقه است که شاید صحیح استعمالی سوشل میدیا را کست یاد ندارن یا اونا را کست یاد دادن هم شوایی غلطی از نانی است غلطی از موم است که مو مطلب اپورتونیتیز جورم نمونی نه که مطلب خالی هر کس باشه کریتیو باشه میخواه اظهار اکسپریشن میخواه ماحول میخواه لیکن بریزو تو ماحول جور کدوم میخواه نه بریزو یک چیز جور کدوم میخواه خوار کس که دسر از خود که اگر شروع کنه خامخا دیگه غلطی همونه ما خودم کلو غلطی کدوم هر کس که دزی میدان ما خبر است در شروعات تو یک گلو غلطیانه وزار دفعه تو غلطی خیات میگیری تو تایم میگیره که تو میچور شنی مو تر نمیشه که مثلا یو کس از دامانی مادر که پیدایی میشه و گاو کس میچور باشه و چیزا باشه. به هر حال دیگه حال مو کسته واپس کسته طرف موضوع مورم که مطلب ذاتی زندگی از خود کسته ما قصه کنم. دیگه حال مطلب کسته خدا بیامرز بابی ما مثلا او زمانی که اگر شما مطلب کم زین چون طرف بیولوژی باشه انسان ها کسته نه که مطلب دخترو شاید 9 سال است که مطلب یه دفعه تیز کسته گرو منه بچه کسته 11-12 ساله کسته تیز گرو نه مطلب او د پیک تایم که مثلا کسته گروت از مکسیمم میشه مثلا ما به 4 درو گپش میزنم تا 14 سال است. لیکن بعضم کسته کلان شده مورا تا که او کسته 20 سال شده. دیگه مو بروری رفته دی کوچ کده دیگه شما خبر استن روڑا کچا بود راه کسته دور بود آبادی نبود دیگه باریش میکرد گل و لای و چیزا بود باز رکشه خود خبر است که کمزور است انجن چی وزو بار کسته خراب مشود راه دور بود پترول کلو خرج مشود خلاصه کسته هم مینتیننسی رکشه کسته برایش مسئله بود هم کسته ی کارش کسته هم برایش مسئله بود و دویم کسته او باید مریا بعد مرافت بازار مرافت برای کارچر کی بروری ریزه بود منیزو کسته مسافر نبود باز مو کسته د بروری اولاتای ریزه دشت بود دیگه نه پراپر سکول بود نه تیوشن بود نه لنگویج بود هیچ چیزایی که مو امروز د بروری میگنی نه هیچ چیز نبود. باز مو اسکول که میمادی فارغ بودی دیگه ورم کسته اسکول مریاباد برو از مریاباد که میمادی اینجا چیز نبود پیشین فارغ دیگه بازو خامخا که کوابا که باشه بازو پریشان شک بچی اولاتایش کسته د زو نج باشه. باز امزو خاطر باویم کسته دیسیژن گرفت که شیخ سودا کنه و دکان خرید. خو آبادی نبود دیگه آبادی که نبود کاروبار نمیچله دیگه او هرچی که بود سرمایشی تامش کسته دوب شد و شروع شد. خود زو استیج کی مطلب یک دفعه که غربت ماینه دال تو یک استیج که تو گرو میشی نه صرف تو فیزیکالی منتالی ده او یک استیج است که تو فول تایم انزو است که تو
های سکول تو خلاص منی، تو کالج موری، خون مو ایج است که تو پروفشن تو فیوچر تو جور نه، تو چیز میخوای جور شنی دیگه. شما تمام شما خبر هستین های سکول است، کالج است. دمزی دوران اگر تو خوب پرفارم منی، خوب اسکولا که خوب یونیورسیتی موری، خوب گایدنس ملاو میشه، تو خوب چیزا میشه، خو زندگی تو سموتلی موره مطلب کسته. لیکن اگر دزی دوران تو کسته استرگل کنی دیگه، تو خودت اندازه دی ما که کالج رفتم، خود دیگری کالج رفتم، شما خبر هستن که دیگری کالج چطور دیگه مو نه ما دزو لیول مطلب دزو فاینانشال استیت چیزی ما دزو استیج رسید که ما تاسه که ما مطلب اولنا سمستر اولنا سال کسته مو بایلک دودن کتاب بایله داشتی د سیکین شکسته د سیکند شکسته ما کسته پورا تکست بوکار کسته مو نداشت. خو انگلیش لنگویج نبود، کتابایز مو کسته ساینس کسته ده انگلیش بود. ما قصر شاید از پیشم شاید گوجای کردم، لیکن ما یک خود دیتیل دارم. لیکن ما خالی میخوام یک چیز کنم که شما درد مهاجره رو منیزی بفهمین و ما در قصه از خود دارم منو دیگه. ما خلاصه کسته که پیسه که مو که جمع کرده یک روپیه که مطلب ما جمع کرده آخر مجبور شدم از میزان چوک رفتم کسته دیگر دیکشنری را فور نمیتونستی. میزان چوک اگر شما ده چه منده باشه یک دکانای اخبار بوده منچ کسته بز ریزه دایجست سودام کدو امازون چی کسته بگو دیکشنری معلوم نیست که ما داد مون است که ما چقدر خرید امور کسته ما صرف اون مورا فور تنسته دیگه. الو ما وردم کتاب خور کسته پورا الو کتاب د انگلیش دیگه الو که دیکشنری واز دیکشنری کسته آکسفورد دیکشنری کسته انگلیش شوردو پورا ترانسلیت کردی پورا کتابای تکست بوک کسته دهانه از کالج که میادیم د کلاس که میشنید سر مخلاص نمیشید که درو کسته پروفسور چیز میگه یا خوب کلو انگلیش میگفت از اردو کلو انگلیش میگفت کتاب هم د انگلیش بود بس مو که خانه میاد دیگه دیکشنری رو واز میکرد دیگه پورا و او دیکشنری ما از خاطر شو خواندن که دزو کارخانه که مو کار میکردی برار ریزی زو کسته کټه والا آکسفورد دیکشنری اوریجینال کسته گرسته دزیش تایاش کسته از ایت تازیر کسته درو یاد میکرد. به هر حال دیگه خلاصه دیگه تو اندازه دی که مطلب تو چی قضبلی تو کست اثر انداز میشه، برای تعلیم تو چی قض اثر انداز میشه، برای کریر تو کست چی قض انداز میشه. ما مطلب خالیش مورک استرگلی ازیر منم که مو مهاجر نشتری مو صرف از مریاباد د بیروری رفتن شما از مریاباد د بیروری د غول چی قض فاصله نیم گنټه بیله فاصله از نیم گنټه میال کم شده فاصله او زمان کم حساب کن رات دور حساب شو نیم گنټه د غول فاصله مو صرف از مریاباد د بیرون رفته دی بله تعلیم از مو بله کریر ما شاید ما بگم که ما کسته دا 15 سال منی لایف از ما کسته تعلیم کریر از ما کسته سرانداز اگر ما شده شاید غرد بازی نباشه صرف از خاطر ازی که مو مهاجرت کردی از یک جای شهر د دیگه طرف شهر آلوخ ما درست خودم برای ریزیم که د بیروری پیداشت صحیح اسکولینگ صحیح چیز نشده کسته بسیار کلان مطلب منی زندگی از نکسته اثر انداز شد از خاطر ازی که مطلب سه آلخو بروری فرست کلاس پرایویت اسکولا دارن، لنگویج سنترها دارن، کمپیوتر سنترها دارن، کلبای کراته دارن، آو بازی دارن، شما کسته فوتبال دارن. خلاصه کسته یال خو هر رنگه سهولیات استه و یال خو ایرم بگی که مطلب اینترنت نموگی که مثلا کسته یوتیوب استه و ټیک ټاک استه که مردمان ترو یزو یال خو خبر نیم مری دون چی کار دینچ خو مطلب استودنتا ټیک ټاک رکست برای خواندو استعمال چرکی یک منیت ویدیو استه هر چیز رکسته ترویش فول پروفیشنل آدم ها کسته و آدم هایی که دمانی هاروارد استعمال پڑاو منه یا فول تاپ سرجنایی که منی کلان استطلاع کار اونا کسته خود ټیک ټاک دارن یا فول پروفیشنل آدم هایی که من نرفیل کتوبر پروفیشنل آدم هایش اونا از خود سوشل میڈیا دارن ولی سوشل میڈیا کسته ریلیتد د فیلد کسته فول ټیکنیکل گوار کسته د آسان زبان سمجاونه خود تو از او اندازه دی بعض اوقات مردمان کسته از کالج ټیک داخله میگیره یونیورسیتی داخله میگیره از کالج یونیورسیتی که بله سوشل میڈیا زیادیات میگیره خو این سهولیات کسته او زمان نبود یعنی کسته تمام نه صرف کسته چیکار شد که زندگی یک بلوک آدم کسته صرف از خاطر چیز خاطر که مو از یک طرف شهر د دیگه طرف شهر مسافرت کردی حال شاید برای بسیار دوستا کسته بورینگ باشه لیکن اینال ما کسته ما این دبلی امیر گرفته ما دبلی مهاجرت قسن باوجود امزو که ما گفتم که موز بیروری از مریاباد ما دیم مود بیروری چند سال بعد چی کسته شما خبر شدین که از چیزا کسته کابل سقوط کرده از کابل کسته گلوک مهاجره کسته آمد منی کویتا حال خو ما قد از اون مهاجرایی که مو ملاو شده ده کویتا یا اگر دوستایی که ده بیروری من دواده اونجی کسته بعضی ایش کسته چیزا زد
از یه آینگی والا کس ریڈی صاحب کو دیگه گریزه دکان که مطلب دکان پنکچریزه مگم خو تو در وطن چیز کار میکردیم گم اون چه کرنل بودم ما منی فوج کسته کرنل بود خالی کرنل رنگ کسته منی فوج بوده او دیگه بیچاره که تو تاک ده حکومت که چپام شو اینجا ماده کسته دکان یک سایکل پنکچری زد که معلوم نه که مو 2 روپیه بود که 3 روپیه کسته پر سایکل پنکچری کسته تو میزدی دیگه ما قیمتاش دادم نمونده لیکن چند روپیه هی کسته به هر حال بود دیگه تو خود اندازه دی که مطلب چطور میشه یا فر مثال بود د موتم بله جنا روड تو کدی کی کتابا کسته آوار علی تو کدی کی کتابا کسته هر رنگ انواع و اقسام کسته ما یقولك مدیکل ولا کتابا کسته زنج میگرفته نصر د زبان رشین کسته د زبان انگلیش د زبان فارسی کسته از بعد مو خبر شده خو یو کتابخان ای کتاباست که از منی لایبرریای مردم کسته که د کابل بودم نه لوټمار شده نه وردن د کویټه کسته د لبی روډ کسته د حساب انزولا سودانه 5 روپیه و 10 روپیه و 15 روپیه و 3 روپیه و دیگه ما خبر نیم قیمتاش داد نمونده لیکن منی اینمزی رنجا کسته منی زی رنجاهی بود چرک مردم د کویټه نمیخانه دیگه برو کس نمیخرید باقی کستم زواله هی مردم کسته میخره دیگه ما خالی دیگه شما اندازه دین که مطلب زندگی مردم کسته چطور دیسترب شدن که از اونجی مردم کسته دکتر بودن اینجا کسته بچار گم اومده کسته انگلیش لنگویج تیچر کسته پڑا انگلیش لنگویج کسته مطلب ده مزو چند هزار روپیه کسته تنخواه کسته و کسته گزاریخ کسته مکد دیگه علی ما خالی ایر نمیگم که مطلب ما تمامی خلازمی است که دکتر نبودن انجینیر نبودن مقصد گب از ما نیست و مقصد گب از ما چیز است که شما ایر بگین که در 1994 یا 95 یا تب یا 96 مطلب دمزی دوران 94 ما سی تایمش دادیم نمونده که یک دفعه مطلب کابل چیزا میشه مردمای گلوگ مهاجر میشن گلوگ مردما چیزا میشن حکومت طالبان که ما مردما مهاجر میشن اولیاء خوریلانن کاربار خیلانن زندگی ایش تمام شد جایش میله اونا مهاجر میشن نماین کسته یا افغانستان مورن یا چیز بخشش باشه د ایران مورن یا مثلا د پاکستان ماین او بیچارگو کسته یک 5-6 سال میزنن اون چی کسته یک اولی کرایه کو یا اولی گیراو کو یا گوریزه دکان واس کو یا گوریزه کاربار کنو یا گوجای ملازمت پیدا کو بعضی ایش کسته گوجای اولی بیخر مطلب تازه دم شراس شدت که امریکا کسته دوباره ما حکومت طالبان چپن اینا کسته دوباره تمام زی کاربار خیله کو خانه خیله کو تمام چیز خیله کو بچه‌اش از اسکول کنده کو اینا کسته تمام شکسته مور دیگه ما گفتم ما از یک طرف کویته دیگه طرف کویته رفتی چی قضا مطلب کسته بلی تعلیم و کسته سرانداز شد بلی صحت مو سرانداز شد دیگه تو خود اندازه دی که مردمایی که از کابل اونا مهاجرت کردن اونا خیلی بلوک زن داشتن اولاد داشتن اولادایش تعلیمایش چطور سرانداز میشه او بیچارگو 5-6 سال د کویته ماند واپس کابل واپس افغانستان علی مطلب اونجی امریکا که من 20 سال من دیگه شما خبر استن 2001 تا 2020 اگر که مستن کسته خالی د ملیزی دوران 20 سال اونجا گلوگ اولتا پیدا شده دی اولتای ریزی که اونجا رفتن نه اسکول خواندن اسکول برو بدرشدن گفته خودونز نه کسته ماستر کردن و پی اچ دی کردن از اونجا برو بدر میشن سرکاری ملازمتا کردن یا کاربارای چیزا کردن زمین خریدن اولی خریدن کاروبار کردن بیچارگو 20 سال تازه سیتل داون شدن یا اولتای که تازه پیدا شده اونار خواندن اسکول تا چیزا میشن دوباره کسته طالبان ما دوباره کسته ناتوتان خالتون دازه دی اولیاش د جایش ماندن ملازمتای خیله کردن دیگه خو مطلب اندازه دی که مطلب د بلی ذهنی اولتای ریزیز نه خاص طور پر چطور تیر میشه یا اون نوجوانایی که 12-13 ساله هستن تا 20 ساله هستن که دمزو دوران هستن که مستقبل از نافیسیلیش میشه اونا کسته اسکولایش کندم میشه دیگه اسکول خانده نمیدن اونا کسته واپس ماینده اینجا کسته مهاجر میشن خود تو مستقبلی چی قض کلو آدم کسته تباه میشن هم دختر رو مگم بچر مادر رو قصیش من دیگه او بیچارگو کسته ده کویته آمدن حال چی قضه 2021 که آمدن تا 2025 تازه بیچارگو شاید اگر گو دنه اولی گرفتن یا فر مثال اولی گیراو کردن یا گوجه اولی سیتل داون شدن یا گوجه کلاس رفتن یا گوجه اسکولینگ رفتن یا فر مثال گوجه کاروبار نن یا بزنس واس کردن یا فر مثال تازه بچارگو سیتل داون شدن دوباره حکومت پاکستان نار کسته کردن یا حکومت ایران نار کنده کردن واپس کسته د افغانستان پرتون دیگه تو خود اندازه ده از 1994 مهاجر شدن آمدن د کویته
واپس یا د پاکستان آمدن یا د ایران رفتن، واپس این کست پرتون د افغانستان، واپس به چارگوی 20 سال زدن تازه میخوای جور کنه، واپس آمدن د پاکستان، حالا واپس اون کست میخوای پرتو کنه. خود تو کنه مستقبلی چند جنریشن چطور تباه میشه، صحت از نه، تعلیم از نه، مستقبل از نه، کست بلی از نه که چطور اثر انداز میشه. دیگه ما ذاتی قصه از خود وقتی که مطلب شاید مردمایی که بلیش تیر نشده نه، اونا شاید اندازه زده نتنه. این ما مهاجر ما د کویتا ولا گپ نزمی که ما از اینجا مهاجرت کردیم، ما دو ما رو درو قصهش نمونم. ما درو خودی کویتر میگم که مگر از یک جای شهر دیگه جای شهر رفته بلیز مو کست چه قصه سر انداز شد. دیگه شما اندازه دین یک مردمی که از یک ملک اولیشی کاروبار شی تعلیم شی تمام چیزی کست الان تو ما دوباره زیرو استارت یک 4-5 سال میشنی از اونش تو دوباره واپس پرتاونه، بعد از اون تو یک 20 سال دیگه میزنی واپس گوچه جون واپس تو پرتاونه. هر دفعه که تو کنداموشی تو یک جنریشن حساب کنی تو میزنی تبانی دارو. خود تو اندازه ده ای تمام ازی قصار که معمولم مطلب یک پیش مقدمه ما درو بریشم کسته پیش کنم یا یک بلو که مطلب امریکا ما اونام کسته مستقبلی از نکسته دبلی چیز است هیت معلومت نیست که لقز نچکار. خب بهرحال دیگه این مهاجرتار که ما درو قصهش قد شما کدم یک مطلب یک ریزه حصه ازی است که مهاجره ارد کرده. حالی شما اندازه دین یک گلوک مردمایی که در اندونزیا هستن شما که از 9% که مطلب 10 سال 15 سال میشنن شوشی رفتن یا چیزای از اولتایش جوان میشه درو کسته. دیگه از خاتونوی کسته مثلا کسته 10 سال 15 سال 20 سال کسته درومونه فامیلیا کسته درو جور نمیشه. خود مطلب تو از اندازه دی که اثرات از نار تو اندازه دی بلی فامیلیا کسته، بلی منتل هیلت از نه کسته، بلی فیزیکال هیلت از نه کسته، بلی تعلیم از نه، بلی مستقبل از نه، چی قص کلان چیزا میشه. خب اصل قصه مهاجره ما مقدمهش که برای شما اشتم اصل دو مین پوینت که اینجا ما میخوایم قد شما بگم اوی است. اول اونایی که مثلا کسته که در کویتا هستن یا فرمسال در پاکستان هستن یا اگر قد مهاجره مدد نمیتنین از خاطر یک چند نفر که هستن بلی تیک توک هستن یگو گپ نزن که دل آزاری از نشن، اگر مدد نمیتنین یگو کار نکن که دل آزاری از نشن. از خاطر از نه که اینا واقعا مظلوم هستن. یعنی مطلب خدا نکن اگر بلی یگو کس بای که تو پورا مجبور شنی که تو اولی خونه پونه کست سودا کنی یا فرم سالیت سودایت نتنی بزنس تمو تر ببینی ملازمت تو اسکول تو تم تر مهاجر شنی چند را پندکی پشت کده بال شنی دیگه ملک بوری کنج مردمان کست تور بدزبانی ولا تمسخر و مسخره و چیزا کنه و تو خبر نباشی د اولیای کرایه د نه اسکول تو معلوم نه زندگی تو معلوم نه کاربار تو کست معلوم دیگه تو خود اندازه دیگر خدا نخواسته بلیش مو بایم تر شما خودون شما چطور محسوس کنید. پس امروز خاطر سعی مثلا کست یک چندانه آدمایی که شاید پیسه دارن آمدن اولی گرفتن فامیلی دارن رشته دار دارن سپورت سیستم دارن یک چندانه دختروی نوجوان شاید اونا کست آیفون که دیگه شماده شاید محسوس مونه که یار ما کست باید خود اکسپریس کنم یا چیزا کنم، لیکن این ترخونیه تمامی مردمان خودتونه یک گلوگ مردمای دیگه است که مظلوم هستن واقعا مطلب ده ریال ترمز گفته انگلیسی که اونا مظلوم هستن. خب اصل اینال ما میخوایم طرفی اصل موضوع که است بایم ویدیو که است دراز میشه دیگه ایگه با که است لازمی است ما خبر استم ما گو نو گپ نمیزنم برای شما که است شاید بورینگ باشه، لیکن حقیقت است که شما تمامی شما که است چیزار محسوس منین. لیکن ما میخواستم یک ذاتی انگل از خود بگم که مطلب ما چطور محسوس ما چر کلو خونجیگر میشم وقتی که ماجرا میگن و خاص طور پر که از رو خستو یگو کار پورانی. لیکن این طرف نه که مطلب اصل موضوعی از این ویدیو است که ترنی که مو هیچ کار نمیتونه و پس مو خدا بیامرزه پروفسور ناظر میشه که گو گپ میزد میگفت پس چی باید کرد یک نفر دو نفر شاید نتونه، لیکن اگر یک نهاد باشه یک مطلب نهادی آزرگی باشه یک سازمان آزرگی باشه یک چیزی آزرگی که آزرگو کلو دارن هم د بار دارن هم د افغانستان دارن د پاکستان دارن د هر جای که است شما دارن دیگه یا مطلب می قومی والا چندایش میکسته اینا کست اگر بخوای اینا کست یک گروه کار میتونه کنه. خب ما منیزی کست یک راهکار بریزی کست پیش منی امریکا پیش از یک ساس کار پیش کنم یک گپ دیگه هم کستم منال منی امریکا خدا نخواسته گو کست منی کار اکسیدنت نه خب مثلا کست تو کار اکسیدنت کنی دیگه طرف منی گاڑی است تو کست حساب کنو که گو دنه سرجن باشه خود خبری که سرجن کارش که مونه قدیس چیز اگر منی زو اکسیدنت دیست زو میدش نه که سرجری نتنه
او کسته میتونه تو رو بره سو کنه برای چیز کسته برای لاست ویجز کسته. لاست مثلا شما خبر هستین که هر روزی که سرجن مور د سر کار مرو خو پیسه کار ندیه، پیسه زور تو اندازه دی که مطلب چه قص کار نه سرجن کسته دیگه. هر روز که اگر دیش میدش تو د کار نرفته و لاست ویجز کسته برید کلیم کنه دیگه اون مقص که هر روزی که درو تاوان نه تا که مطلب عمرش منده دیگه اون مقصد برای استو کسته شاید کلیم کنه اگر او توتالی کارت نکنه مطلب تا که او سری کار نرفته دوباره سر کار نشده هر روز چی که او میس منه او کسته بلی استو چیکار میتونه بلی استو کلیم میتونه. و برای زی کسته از او یک گروپی هم خرج نمیشه تنی که تو بگر ما وکیل میگیرم وکیل از ما کسته بلیش خرج میشه نه. تو اگر مطلب موری برای زی والا کمپنسیشن ها که موری که تو رگو نقصان رسیده یگو کس تو نقصان رسند تو پیش وکیل بور وکیل شاخ بدرنه وکیل میگه تو مر یک گروپی نه دی تو خالی مر اجازه بدی که ما مطلب کیس استور پرسو کنم ما بورم کس پرسو کنم هر تیم که ما مطلب از بنی عدالت پیسه گرفتم سو پیسه که دزما ریسیو شد ما این قسط پرسنتیج از کس فیس خو میگیرم باقیش کس تور میده دیگه نه یک اگریمنت خالی قدستو میخواد کس تور ساین کنه. خو ایر ما کسته چرا مگم از خاطر زی مگم که حکومت افغانستان اینمی تیم کسته د شما خبر هستین که $1 بیلیون شکسته فریز شده $1 شکسته د بیرو واسطه دیگه علی منی خودی کابل شما خبر هستین که یک بلوک بمباری شد مطلب کسته بم دماکه شد مثل دهشت گردی والا دیگه شما خبر هستین که چندانه تیوشن سنتر بود و چند فکسته بلی اسکول شد و منی مترنیتی کسته شد و جایی که شما کسته زایچه خانه مگین اون چی کسته که خب به هر حال منی مسجد شد و منی منبره شد و منی جلوس کسته شد دیگه آلی تو اندازه دی چی قص کلو مردمه دایرکت از خاطر دهشتگردی کسته گلوک مردمه کشتش دی گلوک مردمه کسته زخمی شد دیگه آلی اونا کسته تمامی از نا که یا اونایی که آمادن د ملکای خارج که آمادن چای که تو د جرمنی باشی چای که تو د فنلند باشی نروژ باشی یا استرالیا باشی یا کانادا باشی یا امریکا باشی تو درجه باشی تو که این بادیلی انجری که مطلب تور شده یا مثلا چیز شده شما میتونین کلیم کنین. اما تر شما خبر هستین که منی امریکا بله ایران کسته میتر شده که فر مثال کسته که روگو امریکا نقصان رسنده مگه خو پیسه ایران کسته فریز است مردم د عدالت مور مگه خو پیسه حکومت ایران کسته مور انتر نقصان رسیده موس خاطر زی کسته مو کسته کلیم منی بلیش خال او آدمایی که او زمان کسته که دهشتگردی دماکار که مکت خو طالبان بود دیگه امروز اونا کسته بلی حکومت است دیگه اینال کسته اونا خو پیسه شسته شما خبر هستن که اونا نه صرف پیسه که فریز شده $1 بیلیون علاوه از نه کسته اونا بیزنس نه قد یک گلو کمپانیا کسته بیزنس نه که اونا شما خبر هستن که کویلر سپورت رینه ده پاکستان رینه یا فر مثال کسته گیس است که مطلب د چاینی سودانی یا ماینز است که مثلا کسته د گلو کمپانیا سودام شه دیگه یک روزانه کسته ترکایز نه کسته مور مای اولتاش کسته د بیرو میخانن خودون چ کسته یال خاص طور پر د منی دوبای گلو سرمایه دار ام پیشنه حکومت افغانستان خودی غنی کسته د دوبای است دیگه یک بلوک طالبان کسته مردمایش کسته د منی دوبای است فرم سال کسته خو اینا درن سرمایه درن چیزا درن خب پس اینا تو میتونی کسته برای کمپنسیشن کسته دعوا کنی نه صرف اون مردمایی که دایرکتلی دمنی بم دماکا کسته زخمی شدن یا دمنی بم دماکا کسته خدا نخواسته شهید دادن بلکه او آدمایی که درو مگه مو یار مو مهاجر شدی مو کسته 20 سال اینج منده دی ما اسکول خواندی تو کسته رفته کاروبار کردی یا فر مثال تو گو ملازمت داره تو یک دفعه که طالبان ما نه شما تمام مسترس جان کسته مهاجر شدین تو تا کدن ما دین دمنی ملکا خوالی او قدر روزایی که تو بیکار شده تو خو لاست و دیلی چیزا کسته تو میتن وریزو کلیم کنی کمپنسیشن خو تو تاوان شده دایرکت نمیگم که مطلب بل دایرکت دماکش امی که تو مطلب از منی ملک تو تا کدی برو بدر شده امی خطور نقصان رسیده امی قز نقصان که تو اولیت د جای من ده بزنس تو د جای تو من ده اسکول تو خواندن نتونستن کریر تو کسته تباش دی اونایی که ملازمت داشتن هر ماه که تو تنخواه میگرفتی هر روزی که تو کار بکردی که تو تنخواه میگرفتی نو نخ تمام زگیر تو رفت تو دوران از مسافرت که ماده اینا تمام از نقصانات را کسته میتونی دمنیزو ملکایی که تو شهریش هستی تو میتونی وریزو کسته چیزا کنی لیکن اگر تو فر مثال یک نفر کنه ای کیس کسته کمزور میشه لیکن اگر هزاران نفر کسته یک جای کی میشن یک کلان لاسوت کی فایل منه ای خو کلان داکومنت است کلان بسیار کلان لیگل داکومنت کسته جور میشن دیگه امزو خاطر کسته مردمای طالبان خوشموش کردن دمنی افغانستان کسته کی
او از روی که گودن گوسپوش کسته که مطلب گودن کوچی کسته شاید 10 سال 15 سال 20 سال پیش یک چند دانه گوسپوش که گم شده رفتن بلی مردما کسته دعوا کردن بلی زمینای مردما کسته دعوانن خوشموش کردن که مردما ویدیوهاش وش کرد که گونی گونی مردما کسته پیسه جمع کردن د زور پیش مردما میگیره زمینای مردما کسته برش کلیم منه وقتی که طالبان کسته قانونی راه کسته جورن قانونای ظالمانه از خودون خور کسته بلی مردما از پیش مردمی آزره کسته پیسهش کندن خو شمایی که مهاجر شدن منیزی کسته تاجیک هم است ازبک هم است افغان هم است هزاره هم است شما که مطلب اولی خور از دست دادن کاربار خور کسته از دست دادن زخمی شدن آدماش هم کسته شهید شده خونخ تمام شم کسته دزو ملکا که مادر نه که شهری شدن نه تمام کسته میتونن لاسوت کن حتی که اگر شهری نشدن هم منیزو ملکا کسته اگر د حساب نهاد کسته جور کنه فر مثال مردمایی که مهاجر شدن از اونجا مادن ملازمت داشتن ملازمتاش رفتن اسکول رفتن اسکولاش کسته دست رفتن حولیش از دست رفتن چیزش رفتن تاش خالی داکومنتیشن کسته تو جمع منی 4000 نفر کسته جاکی میشی وکیل کسته میگری وکیل کسته فری برش مکارن منی عدالت کسته برش کسته کیس بیندختن کی $5 billion حکومت افغانستان کسته برش کمپنسیشن کسته کم سے کم میش خو معلوم دار تر د بیرو بریز نه دعوا میتنه که او پیسر کسته که بیرسه خو اگر تمامی درد مداوا نمونه کم سے کم یک ریزه حصه درد ضرور مداوا تو اگر یک زمان کسته کاتب بود که مطلب ششته داکومنت مکد خود دربار شته داکومنت مکد نمزو خاطر کاری از خاطر ازو ویلیډ است که خود ازو کسته در دربار شته و هر چیزی که او مکد او سرکاری ریکارد بود امزو خاطر کسته کتاب ازو کسته ویلیډ است امروز د عنوان یک تاریخی ویلیډ تاریخ کسته بریز مو کسته از منبع کسته جور میشه خو امروز هم اگر شما مردما کی اگر اونایی که مهاجر میشن در این میشن خو نمیتونه کلیم کنه تو میتونه دمنی پاکستان کسته ولی سپریم کورت بر ما قانون پاکستان خبر نیم که دزی معامله چطور است لیکن کمپنسیشن منی هر ملک است تو منی ایران میتونی دعوا کنی منی متحده عرب امارات کسته میتونی کنی منی خودی امریکا میتونی منی کانادا میتونی منی استرالیا میتونی نیوزیلند میتونی منی هر ملکایی که هستن حتی که در روس باشین شما کسته در ترکستان باشین ازبکستان باشین در هر ملک که باشین خلاصه هر قصد که زیاد ملکا که باشه هر قصد که چیزا باشه وقتی که اینجا الان مردمای جیکیش نه 10 نفر 15 نفر 20 نفر 100 نفر 1000 نفر 10000 نفر انت که کلمامونه خب میتونه نه صرف یک بلوک کلماشم کسته کامیاب باشه و دویم کسته تاریخی ریکارد کسته جور کنه و سوم کسته خود از یک دیترنس جور شنه که مطلب حکومتایی که دمنی افغانستان مای اونا زیل محسوس نکنه که یار مو د حکومت ماده دیگه مو دل مشو در رنگ شد دیگه مو مالی مردم از مو است ناموسی مردم از مو است اولادی مردم است مو خدنا هر کار کی کدی مو کسته جواب گو نیست لیکن این ترشونه که اگر اونا بفهمه که یار اگر مو اینجی زمین مردمار گرفتی مردمار پیسیش گرفتی اولادی مردم زخمی کدی مردمار ظلم کدی بلیشی مردمار دهشتگردی کردی مو از بعد کسته که اولتای مو برو بخانه خودون مو یا سرمایه مو یا کاروبار مو قد برو ملک هر چی مو چیزا باشی پیسه مو چیزای مو کسته اونجا ده خطر است باز اونا شاید پیش از اینکه چیزا کنه کم یک چند دفعه بیشتر سوچم کرد پس در نظر از ما کسته یکی مطلب پس چی باید کرد این بسیاری قانونی راه گرفت و در نظر از ما بسیار کسته اهم است. خب دوستان ما کسته ویدیوز ما دور دراز شد بخشش باشه من ایزی کسته ذاتی قصه خم کسته ما کردم شاید برای بعض دوستا کسته بورینگ باشه شاید دوستا محسوس کنه که یار تو یک پوینت داشتی برای یک گلو قصه کردی تایمز مر گلو زای کردی از خاطر معذرت میخوام که بعضم اگر دوستا شما گو ایده دارین گو خیال دارین دزی معامله اگر شما کسته تنقید دارین گو سوال دارین کسته دز ما ضرور برسانین ما توغم که یک سوالی که واقعا برای اجتماعی باشه خاص طور پر او سوالار که ما انتخاب منم که سوالی که واقعا برای یک کلان حسی مردم راه گشا باشه یا مطلب چیزا باشه ای که مطلب بلی ذاتیات ما بایم ما کسته شاید پرسنل والا چیزا باشه ما شاید کسته ایگنور کنم ما دیگه شاید شما تایید تمر کسته فهمیده باشین که مقصد از این ویدیو اینی است که یار ما بگم ما خبر استم تو نمیفهمی یا فلانی صحیح است فلانی صحیح است نه مو تمامی از مو کسته یاد میگیری میچور که مشی استی غلطی نیست غلطی یاد میگیری خونوی ترهی کسته تو گرومونی دیگه ما نمیگم که ما هر چیز که ما گم صحیح است ما میتونم غلط باشم و ما خوشحال میشم که یاد بگیرم خوشحال میشم که گو کس غلطی از مرکز نشاندهی کنم به هر حال وقت مرکز ضایع نمونم ما کس کوشش کنم که پیشنا ویدیو آوری که ما مطلب گفتم که مو کس بور طرف کمپانی خریدو کس که یاد رگو رزی حالت برو بدر کنی
و امی که مثلا ما در او گبی لحظوت کست در او گپ میزنیم، اینا بسیار بسیار اهم موضوع است. ایتنی است که ما در ویدیو بگم یک جهان خلاص میشه، ما باید کست این موضوع رو بار بار ریپیت کنیم، بار بار ریپیت کنیم تا که کست حساب کنو که ذهن نشین شونه، یا حساب کنو که در حسابی د دماغای بعضی دوستا بیشنه که بگه یار این واقعا کست یک اهم موضوع است یا این مطلب یک راه گوشه است. خب به هر حال دوستا کست دیگه تایم شما ضایع نمونم، از مو کست شاوز تا شما روز شما خوش. یک جهان تشکر.